تازه انگارها، ایجاد نویسندگان نهانبین و ژرف پیما، اندیشه های کلیدی در درک معنی زندگی، هستی و راستی و آیین و عنعنه های اجدادی. تازه انگارها، ظهور آفریده های نوین و بهین ادیبان فلک سیر از رادیوی فرهنگ. شنوندگان عزیز، علاقمندان گفتارهای ادبی رادیوی فرهنگ، حالا از سلسله گفتار تازه انگارها از خوانی ایجادی نویسنده نامدار تاجیک بهمنیار از کتاب سرمده حکایه های دلپذیری را در قرائت نامزد علم‌های فیلولوژی عبدالجلیل امان به سمعتان میرسانیم. آن شب در دامن کوه شیدنزا باز اسبی زرین یال پدید می آمد. یال زرین، زین مرصع، سم رویین. باد یالش را پریشان می کرد. ماهتاب زینش را درخش می بخشید. غضب تنش را می لرزاند. با خشم سیره سم به زمین می زد. سمی رویین به زمین می زد. اسب و شیهه می کشید. چنان شیهه می کشید که مردمی سرمده روی بام خرسنگ‌های عظیم را اجاره می گرفتند. اسب کیست؟ سوارش کجاست؟ این دم دوشیزه ناخواسته زیر لب پیش راست می زد. حیف اسب زرینیال من، حیف اسب زرینیال من. همه سگ‌های ده سوی اسب اک اک می زدن، غیر از شیرافگن که با درد نوله می کشید. گویا صاحبش مرده باشد، گویا فرزندش را زیر خاک کرده باشند. از این نوله او به پشتی کمپیری زیر مرغک می دوید. با خشم سنگ به سری شیرافکن می افکند. سگی بیچاره دوم خواده می کرد. چشمای شما کور باشند، گواه من چیست؟ توبه! در ده چند نفری در فکری به کمان گرفتن اسب افتادند. وقتی نیمرسه اسبیست به دمان شیدنزا برآمدند آنها، مردها و کمندها، کمندها و جوان مردها، مردچش، کمندچش، بیچاره، اسپک، اینک. شب هم رسید و اسبی زرینیال نیز پیدا شد و مردم فهمیدند که آن را به کمند گرفتن نتوان. اسب هم بود و هم نبود. در دامن شیدنزا بودگان میگفتند که اسب آن شب ظهور نکرد. در ده مانندگان عکس این را دعوا داشتند. در ده ماتم شد. ماتم ده کوچک بزرگ است. زنی جوان مرد سری خویش جان داده بود. همه خرد و کلان آنجا بودند. حتی پدر و مادری بیخبرش نیست. تنها در خانه بود. او در ده نیز تنها مانده بود. او به جوان مرد دلش سوخت. به یاد مرگ بی‌محلی جوان زن تنها گریست. سال پس از این حادثه در ده بار دیگر آوازه افتاد که در خانه جوان مرد مردم جمع آمدند و به خواستگاری می برایند. از روی کنجکاوی باز نزدی روزنی آشخانه آمد. منه بیان روا از خانه جوان مرد بر آمدند. من آنها به این سو می آیند. خدایا چرا دلی او این قدر می تپد؟ من خوسه ها به دروازه برابر شدند. من حاضر از نزد خانه آنها می گذرند. اما خواستگارها حلقه دری آنها را زدند و می خواست که فریاد کند شما سهو کردید. آن خانه که می روید اینجا نیست. ولیکن گنگو محکوب شده بود. پیشتر هرگاه خواستگارها می آمدند پدر و مادر از دختر جواب می پرسیدند. این دفعه خودشان جواب رد دادند. آنها دختر دوشیزه به زن مرده دادن را عار می دانستند. دختر جرأت چیزی گفتن نکرد. ولیکن اشک ریخت. خاریش آمد و اشک ریخت. اسبی زرینیالش به یادش آمد و اشک ریخت. چونان اشک ریخت که در آسمان صاف ده ابری سیاه ظهور کرد. رعد و برق به هر سو سیخ کشی نمود و باران چون از ناودان بریختن در آمد. از کدامین دره شیهه اسبی بی صاحب به گوش می رسید. هی شیهه می کشید اسب، هی شیهه می کشید اسب. کمپیری زیرکی این دم نزدی آراسته نام همسایه‌اش را غیبت می کرد. همین دختری شمال رسیده فلانی به خواستگارهای جاوی جواب رد داده است. توبه! این خیلی شبه رو از کجا می یابد؟ او می گفت با شنیدن این ولوله دست به گریبان برده.
دیگر حرف زدن نمیتوانست. عموماً کامپیر به این ظهورات سالهای آخر با یک هراس مینگریست. به پیدا آمدن اسب زرینیال تاب و شگیل شدن کلابه رعد و برق چیله تابستان شرح نمیافت. تخمین میزد که روز قیامت قریب است، وگرنه این براق شیطانزا چه معنی دارد؟ سالها میگذشتند دیگر خواستگارها به خانه آنها نمی آمدند. درده به حقش هر گونه گپ‌ها میگفتند، ولیکن پروای این همه نداشت. وای میکوشید با جوانمرد که از چی سبب زن نمیگرفت روبرو نشود. اگر تصادف میافتاد با سری خم شتابان از نزد جوانمرد میگذشت. جوانمرد با دیدن دختر از راه روی می ایستاد. چیزی گفتن میخواست اما جرأت نمیکرد. بهار سیومی دوشیزه نخواسته باز اسب نیمرسه شد. باز روز دست ناعیان او را از خانه بیرون کشید. به اسپیستزار آورده به واطه شناس وارد کرد. دلش چون دل دختری 16 ساله می تپید. بوی بهار و بوی علفی نیمرسه مستش کرده بود. گویا پیش چشمانش را پرده حریری گرفته بود که همه چیزی اطراف خیره می تافت. شیرافکنی به پیشواز شتابان را نمی دید. جوان که بین بوته انتظارش استاده بود سراب را می ماند. آن روز باری اول دختر از اسپیستزار خجالت زده و سرخم برگشت. آن شب بار نخست اسب زرینیال در دامن کوی شیطانزا به پیدا نآمد. دیگر به پیدا نآمد اسب زرینیال و کمپیری زیره آه سبو کشید که تا قیامت هنوز دور است. سفالهای رنگین و تراشه های سنگین. داراشا کلال داراشا که خود را از اولاد سفالگری مشهوری اگمددره باغشا پوری یارشا می داند، 3 کوزه ها را در کوره چیده پوخت. 3 هم سفالها درز آوردن شکستند. باری نخست آتشی کوره را خود فروزان کرد. بار دوم پسرکی بیگناهی همسایه را طلبید. بار سوم دوشیزه نمازی را باز خواست تا کوره را افروزند. کارگر نیامد. گیل همان گیل بود، آب همان آب بود، کوره همان کوره، اما پیامد یک تل سفال پاره بود که نزدیک کوره ریخته بودند. داراشا اینک 20 سال بود که سفالگر است. طول این سالیان یاد نداشت ماجرای در این صورت به او رفته باشد. 1-2 درس می آورد، 1-2 می شکست. خدایا توبه کردم. کوره کامل این گونه شکست را هیچ یاد نداشت. یگان بدبختی بزرگ فراسوی ما آمدن دارد. با اندوهی گران به جماعتی که این ماجرا را شنیده آمده بودند خبر رساند. در یاد داشته باشد شکستی سخت پیشاروست، اما هیچ بدبختی بزرگ رخ نداد، بلکه بچه آهنگر به دختر کلال عاشق شد. اتحاد پتک و داس را همه یاد داشتند، لیک اتحاد کوبه و کوزه را کسی در خاطر نداشت. پیش خیال نیز تابنده نمی شد، چرا که کوزه چنان نازک و قشنگ بود که زرگر بچه در خور داشت تا به آن نگینی زرین بنشاند، حسنش را افزاید، لبریز می نماید، پس آن جرعه جرعه بنوشد نوشش باد. داراشا از سیر شکستن کوزه ها نتیجه گرفته بود. 2 پا را در یک موزه خسته بود. کو جرأت نماید خواستگار فرستد؟ اگر سرش را به سندان گذاشته با پتکش نسودم، از اولاد باغشا پوریارشا نباشم. مردی ملایمی بود داراشا، پشه نیازرده بود. هرچند جزایی بافتش رشکی جزاهای بکتاش ولد تیمورتاش می بود، گمان بود آهنگر آنها را جدی می پذیرد. آهنگر میرشادی سهل آدم نبود. ایستاش 20 ساله‌ای پتک زنی داشت. ما نبودیم، ندیدیم، دوای استنادش نداریم. هر کی می خواهد به عقل و تمیز استنباط کند. شاهدان می گفتند که با 2 انگشت میخ را از در و دیوار می کند. ایستاش 20 ساله‌ای پتک زنی داشت. مردک
مخچی اگر آجور را به مشتش می‌سود جای عجب نداشت. از این رو چون تهدیدی سفالگر به گوشش رسید، لبخند زد. به تخم دختران قیران نآمده که من میرشادی پیسری، پیرشادی بزرگ دختری گیلکار را به پسرم عروس بخواهم. لای زمستان بس نبود که باز لای گوریستان را به خانه آرم. پیرشادی پدری میرشادی کارسازی بینظیر و مشهوری وقت بود. امروز نیز هر کارده در هوا مو را ببرد و در استخوان دمش نگردد کارد پیرشادی میگویند. تعبیر لای گوریستان به این معنی بود که داراشا برای سفالهای خود از پشته نزد گوریستان گیل میکشید. به این خاطر چون حرفای آهنگر به گوشش رسید از غضب ترکید. چون پفکی دستی کودکان نخست میل هوا کرد. پس آن معوا در زمین جوست، جا نیافت و برجست. روی خاربوته نشست و ترکید. پناه به چرخ کلال آورد. کوزه سریشت، قانع نگشت. مشت به تارک کوزه زد و کارگاه را بیشت. پاها را برهنه ساخت. روی خنبه گیلی نم برآمد. خنبه را میرشادی انگاشت. هی سم زد که اسبی جومس گردی طویله چونین سم نمیزد. مانده شد چطور نشود. از گیلی سم زده او سفالی کوزه چه خشتی مقبره سامانی یا کاشی های تاج محل را ساختن می شایست. یک موندی آب را دم کشید. چه فکری به سرش زد که کمی آسایید. حتی لبخندی رضامندی بین بروت و ریش چرخید. داراشا زن و دختر را فرمود که دروازه خاطر را از درون قفل زنند. آن را برای کسی نکشایند. حتی اگر باغشا پوریارشا از گور زنده گشته باز آید. داراشا دری خاطر را برای عالم بست و دری کارگاهش را برای زن و فرزند. خود پسی چرخ سفالگری نشست که انگار فکری خیستن نداشت. یک هفته دراز کارش همین بود که صبحی خروسبانگ به کارخانه داخل می شد و شام شبچراغ خارج. نان و چای را از روزن می گرفت و دختر و زن را داخل کارگاه راه نمی داد. زنش فضولی می نمود. با گوشی چشم داخل را دیدن می خواست. از روزن داخل را می نگریست. آنچه می دید هوش از سر می پراند. پشت چرخ داراشایی سرلوچ و پالوچ نشسته بود. عرقشار سر و رو گیل مشت میکرد. چیز ساختن میخواست. موفق نمیشد مگر برهم میزد. نهایت یک روز نه دختر یاد داشت و نه زن که کدامین روز بود. خودی داراشا نیز همه حساب روز را گم کرده بودند. کوزگر ندای شادیانه در داد. از کارخانه بیرون آمد. در را قلف زد. 2-3 ره گام برداشت. باز پس گشت که قفل را سنجید. قناعتمند زن و دختر را به تکوده واداشت. فرمود تگلی پروایی را از آغیل بیرون کشند. قصاب را آرند. تگل را سر زنند. خام شوربا اندازند و خیش و تبار یار و همسایه را به مشکل کشا بخوانند. زنی داراشا را در دلش وسوسه افتاد. نیهان از دیده شوهر آمد و روزن را دوربین کرد. روی چرخ خلطه بالای چیزی نیم متر افکنده دید. چیزی نفهمید. کیف در هم کشید. نارضا سر تکاند و پی اجرای فرمانهای شوهر شد. تقریباً 20 نفر خیش و تبار و یار و همسایه جمع شدند. خام شوربا خوردند. ملا بخاری زاده به گمان مشکل کشا از قرآن سوره خواندند. دست به دعا برداشتند. حاضرین نیز برداشتند. ملا از درگاه باری به کوزگر برای کار خواستند. حاضرین نیز به یک آواز خدا به کارش رونق بخشید آمین گویان دست بر او بردند. جوانکای مجلس اهلانه دسترخوان را غون داشتند. مردم در تردد خیستن و نگرانی صاحب خانه بودند. خودش همان خلطپیچی زنش دیده را بغل زده از در آمد. به حرف آن را بین دوره گذاشت و قامت علم ساخته
وضع گفت که بعدها خالدار چیلدروغ آن را با 1000 آب و رنگ خود بافته به نادیده و ناشنیده ها نقل میکرد. عزیزان، گفت داراشاه، پای قدم مبارک شما بود یا اثر دعای مولای مسیحانه است؟ بخاری زاده که این ظرفی که ساختم و در کوره پختم و الان بیرون آوردم نه تنها نشکست، حتی درز هم نیاورد. همه با یک آواز مبارک باشد گفتند و چون داراشاه خلطه را برداشت به یک آواز واه گفتند، زیرا بجای ظرف هیکل مسخره میرشادی را با پتک و سندان دیدند. وقتی داراشاه با انگشت تگمه را پخشید، خانه از خنده ترکید، سقف به هوا رفت، 4 دیوار به 4 طرف افتید. حتی شخصی پرتمکین چون بخاری زاده از خنده رودکند شدند، زیرا چون پتک بالا و پایان می شد از قفای آهنگر بادی پرصدای بیرون می آمد که آدمی شکمش از گاز پر شده ناتوانی به کاری سنگین دست زده به خواهش گاه و ناگاه بیرون می کند. شنونده های عزیز، یادرس می شویم که شما حکایات را از کتاب سرمدیح نویسنده بهمنیار از سلسله گفتار تازه انگارها در قرائت نامزد علم های فیلولوژی عبدالجلیل امان از موج رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان موجی گل یوسفова. پایان گفتار 13. شاد و موفق باشید.